با سلام به شما عزیزان در ایران و دیگر نقاط جهان که در این ساعت به تماشای تفسیر خبر از شبکه تلویزیونی ایران فردا نشستید. با شما خواهیم بود در ساعت پیش رو. همچون دیگر برنامه های تفسیر خبر در این شماره نیز بررسی میکنیم مهمترین خبرها و رویدادهای داخلی ایران را و آنچه را که در عرصه منطقه‌ای و بین المللی مربوط به ایران و مردم ایران میشود. وضعیت اقتصادی ایران، ابعاد فساد مالی در جمهوری اسلامی، آنچه که آقای حسن روحانی در کنفرانس اقتصادی داووس سوئیس گفته است، هشدارهای تازه واشنگتن در مورد برنامه اتمی جمهوری اسلامی و آنچه که در کنفرانس ژنو دو در ارتباط با سوریه می‌گذرد محور بحث و بررسی برنامه امروز یا امشب ما خواهد. با من و شما هستند این بار هر دو مهمان جمعه شبهای تفسیر خبر در استودیوی ایران فردا در لندن، آقای دکتر علیرضا نوری‌زاده و آقای دکتر محسن سازگار. با شما عزیزان خواهیم بود تا لحظاتی دیگر. خب سلام به هر دو مهمان عزیز برنامه تفسیر خبر. اینم از خصوصیات و در واقع اون خصوصیات شبکه ایران فرداست که مهمانان عزیز ما در استودیو، ما در اینجا در واشنگتن. سلام به شما آقای نوری‌زاده عزیز. درود بر شما جناب چالنگی عزیزم، همینطور دکتر سازگارای نازنین که در خدمتش هستم. البته بگم ایشون سه روز در لندنن، الان تشریف آوردن و بلا فاصله یا شاید قبل از پایان برنامه به سرعت به فرودگاه که میخوام برگردن. یعنی بنده های دو تا سازگارا رو فقط در برنامه دارم میبینم. یاد باد آن روزگاران، یاد باد. در حال به همه هموطنان عزیزم بینندگان ایران فردا به خصوص در خانه پدری درود میگم. آقای سازگارا خوش اومد. عرض سلام و ارادت دارم خدمت شما آقای دکتر نوری‌زاده عزیز. رومونم سیاست آقای دکتر نوری‌زاده، ببخشید من این 48 ساعت از در هتلم حتی نتونستم بیرون بیام، جلسات کاری بود، الان رسیدم خدمتتون. راست میگن ما با دست خالی هم اومدم اینجا، اولین بار رسیدم خدمتتون. به هر حال عذرخواهی میکنم، عرض سلام هم دارم. با سپاس از شما آقای نوری‌زاده. از اینجا آغاز کنیم که آقای حسن روحانی باز در داووس، در کنفرانس اقتصادی داووس صحبتایی کرد درباره انتخابات و همینطور عرض کنم با در واقع سیاست گشاده رویی در برابر غرب و قرار هم است یک هیئتی از صندوق بین المللی پول به ایران بره. اینها همه خبر از چی میده؟ گرایش حکومت ایران به سوی مردم و رونق سفره مردم، یا نه ناگزیری از بیپولی در پس پرده جمهوری اسلامی؟ جناب شارنگی، اولا اینو خدمت رو عرض بکنم، سخنان آقای روحانی اگر ارزیابی بخوایم بکنیم به عنوان سخنان یک رئیس جمهوری یک دولتمند فوق العاده عالی بود. یعنی سخنانش از هر جنبه‌ای که شما در نظر بگیرید مبتنی بر عقلانیت، مبتنی بر یک نگاه مستقیم به آینده، مبتنی بر برنامه ریزی حساب کردن، همه اینا خیلی خوب بود. چه در عرصه بین المللی زمانی که صحبت کرد ما با اروپا رابطمون بعد از قرارداد عادی شده، با امریکا هم میخوایم برای اولین بار یه دولتمند جمهوری اسلامی رو به زبان آورد، و همینطور در رابطه با کشورهای همسایه در خلیج فارس تأکید کرد که میخوایم روابطمون خیلی خوب باشه، مژده داد که اصلاحاتی صورت میگیره،
جامعه اقتصادی بین‌المللی رو مورد خطاب قرار داد، فرصت‌های سرمایه‌گذاری. اما خب البته بله تایی قضیه اجازه بدید من تموم کنم. خوبم دیگه، نه اجازه بدید من حرفم تموم نشد. من گفتم من ارزیابی کردم سخنرانیشونو، بله محتوای سخنرانیشونو ارزیابی کردم و بعد گفتم ولی میرسیم به یه نقطه، یعنی فوق العاده بود. من دیروزم در یه تفسیر در تلویزیون العربیه گفتم ما مشکلمون آقای روحانی نیست، مشکلمون ولایت فقیه و نظامه. همزمان با حرفایی که آقای روحانی داشت اونجا میزد و بسیار معقول و منطقی بود، به حتی به اعتقاد من از صحبتهای آقای خاتمی اساسی تر بود، چون روحانی سیاست مداره. اما چه فایده ای اول و آخر سایت ها و تشکیلات وابسته به مقام معظم رهبری نایب امام زمان فحش خواهر و مادر داشتن میدادن به سعودی ها، به بحرینی ها، به لبنانی ها، به تمام، دفاع از رژیم جنایتکار سوریه با تمام قوا و همه رو به دنیا این نمیشه. آقای روحانی که میاد در داووس وجه متمدنی رو ارائه میکنه، در پسش نمیتونه یه وجه وحشی عقب مانده ارتجاعی باشه. اینه که مردم در بلا تکلیفی هن. دنیا هم در بلا تکلیفیه که آیا روحانی نماینده نظامه یا سید علی خامنه ای و دار و دست. آقای سازگاه در همین زمین کدام یک، آیا روحانی نماینده نظام هست یا آقای خامنه ای، یا هر دو مکمل هم هستن دروی یک سکه و به ضرورت هر از چندگاهی لبخندی و هر از چندگاهی خشونتی؟ طبیعتاً نظام جمهوری اسلامی روح و روان و شکل و شمایل همه چیش در ولایت فقیه تعریف میشه و بعضی ها میگن قانون اساسی جمهوری اسلامی دوگانه است، یک دوگانگی بین نهادهای انتصابی و انتخابی داره مثل ولایت فقیه و مثلا رئیس جمهور. ولی به نظر من اگر قانون اساسی رو کسی با دقت بیشتری بخونه اصلا اینجوری نیست، همه چیز اون نظام ولایت فقیهشه و ملک شیشتونگ مملکت رو به اصطلاح سند به نامش زدن تو قانون اساسی و اختیارات دستشه. بنابراین این بخش سوال شما قطعا باید گفت اون آقای خامنه ایست که تعیین کننده است، ولی همین آقای خامنه ای الان دومش لای درگیر کرده، ایشون گرفتار مسئله پول شده. خلاصش 100 میلیارد دلار ذخیره ارزی ایران در دنیا بلاک شده، مسدود شده به دلیل تحریم ها و درآمد نفت کشور هم در بهترین حالت الان به کمتر از 40 میلیارد دلار میرسه با حدود 1,200,000 بشکه صادرات که اجازه میدن ایران انجام بده و ایشون خورده به بیپولی. خیلی روشن بیپول شده، برای اینکه تا الان 17 میلیارد دلار به گفته بی بی سی ورلد فقط به سوریه کمک کرده در همین جنگ داخلی. بیپول شده ایشون برای اینکه کم کم چند میلیارد دلار به حزب الله میده، چند میلیارد دلار در عراق خرج میکنه، در افغانستان، در نیروی قدس سپاه و صدها کار دیگه، به طلاب از محل نفت شهریه میده چون ایشون که مرجع نیستش که وجوهات بگیره بده به طلا. بنابراین مشکل ایشون این است که پول احتیاج داره. همه ماجرام این است که آقای روحانی باید لبخند بزنه، حرف بزنه و بیاد و در باغ سبز نشون بده، بلکه بتواند این پولا رو آزاد کنه، ایشون برسه به پول. و البته برای اینکه ایشون نمیخواد کاسه زهرم بخوره، اعوان و انصارش هم از اون طرف فوش میدن، لغت میزنن. خودشم هر وقت صحبت میکنه میگه من بی اطمینانم، ولی تو جلسه خصوصی اخباری که بنده دارم این است که ایشون در واقع دائما همش پرسجو میکنه که چی شد، چرا انجام نمیشه. و البته اون اعوان و انصار اون طرفیش دائما میگن که آقا ناراضیه، آقا دوست نداره، نمیدونم گفته حق غنی‌سازی توش نیست، ولی واقعیت چی نیست که اینا رو میگه برای اینکه اونا ازش نرنجن پشتش باشن، ولی در عمل ایشون مشکلش پوله. اما راجع به محتوای حرفای آقای روحانی در
داوود، حالا در ادامه اگر چیز باشه من یکی دو نکته بعدا خدمتتون می‌خوام عرض کنم. ولی یه نکته رو جناب چالنگی با اجازهتون بعد اینجا خدمت کنید. حرف آقای سازگار های نورزاده معنیش که برداشت ازش میشه کرد که هر دو دو سر یک بازی هستن. اشاره شاید به این هم هست، این حرف آقای سازگار شاید نباشه که ملای شیعه به هر حال بر اساس ضروریات ممکنه بر منبر حتی مردم رو به خاطر شمر هم به گریه بندازه. بفهمید. بله، اون که قربون حرفه شونه، یعنی گفت اولا باب اجتهاد مفتوح است، آنچنان هم مفتوحه که هر چیزی دیگه توش میره. ولی نکته من این بود که هفته گذشته آقای خامنه ای رو به عنوان مظهر اعتدال معرفی کردن. بله. این دیگه شاهکار بود، گفتن از ایشون معتدلتر وجود نداره، وجود خارجی. خیلی جالب بود. یعنی منظور اینه به مرور آماده میکنه ایشون جایزه صلح نوبل رو هم احتمالاً. آقای چالنگی تا حالا 5 6 دفعه نامزدشون کردن طرفداراشون. بله، نامزد. بله، اما وضعیت اقتصادی رو آقای نوری زاده، این چه اهرمی است؟ یعنی ابعاد اقتصادی الان باز ما میبینیم آقای جزایری از زندان در حال آزاد شدن، یا آزاد شده یا قراره بشه به زودی. از طرف دیگه خبرها فقط این هست که آقای بابک زنجانی در انفرادی به سر میبره. این چیز تعیین کننده یا مهمی نیست. پولها کجاست؟ پولها همون جاییست که باید باشه آقای چالنگی. خیلی روشنه. آقای بابک زنجانی میگه من 9 میلیارد دلار تو ایران اسید دارم، در خود ایران 2 میلیارد هم بدهکارم، حالا گیرم بدهکار باشم، جای من در زندان نیست. اما به نظر من ایشون رو بردن تو زندان که اولا بشنن با هم قرار مدارا رو بذارن. برنامه شهرام جزائری وضعش فرق میکرد. شهرام جزائری یه آدمی بود که اومده بود در بستنی فروشی با بانک ها و با خودش رو چسبوندن و 150 میلیون تومن خمس و وجوهات به دفتر مقام رهبری دادن. اون دفعه آخرش رو نپذیرفتن، بقیه رو پذیرفتن. دفعه آخرم چون گندش در اومده بود. این آقا با اون فرق داره. این آقای بابک زنجانی اومده 20 هتل تو ایران و خارج درست کرده، شرکت هواپیمایی 10 تا نمیدونم سوپرمارکت فلان. یعنی اینو هندل کردنش خیلی سخته. شهرام جزایری رو بردن اونجا، تهدید کردن میکشیمت. خواهرش هرچی پول بود تو مالزی داد. فرق میکنه این با آقای بابک زنجانی. بابک زنجانی یه شبکه است تو آلمان، تو اروپا، تو دبی، تو مالزی. این شبکه خیلی بزرگه و بنده شنیدم آقا مشتبه هم یه زلشه. اینو به سادگی نمیتونن هندل کنن. حتی بخوان پول بگیرن ازش به جاهای باریک میخوره. اینه که به نظر من تو زندان بردن یه مقدار برای این که سایت ها و مطبوعات و اینا سراغش نرن، سر و صدا نباشه، ماهای خود سکوت کنیم، چون خب زندان دیگه چیکارش کنیم، و بعد بتونن بی سر و صدا اون پشت معاملات رو یه جوری جوش بدن. بالاخره آقای محسنی اجعی هم مثل رهبر خرج داره، فقط ساختمانای برادران افراشتر که مصادره کرده به نفع خودش کافی نیست، اونم پول میخواد، اونم احتیاج داره. میگن آقای جنتی هم اخیراً گفته برای آخرتش میخواد یه ذخیره ای ببره. خلاصه همشون دنبال اینن که سهمی از این داشته باشن. و همین آقای علوی وزیر اطلاعات در یه جای گفته بود من رو دست رو هر پرونده میذارم میبینم آقایون شریکن با مفاسد اقتصادی. خلاصه یه وضع اینجوری داره آقای چالنگی. و کار بابک زنجانی به این آسونی ها حل نخواهد شد. او خیلی ریشه دوانده و در بسیاری از عرصه‌های اقتصادی حضور داره. آقای سازگار، بانک مرکزی فهرستی رو منتشر کرده، مجموعه پولهایی که کسانی از بانک مرکزی وام گرفتن بیشتر از رقمی است که قرار در اثر رعایت مفاد قرارداد ژنو آزاد بشه. یعنی اصلا درآمد یه مملکت بالای 7 8 میلیارد دلار وام گرفتن و خب پس هم نمیدن. گردن کلفت هستن، به ربی هستن، گردن کلفت اسلامی هستن، هر چه که هستن. بله، بانک مرکزی ایران منتشر کرد که بیش از 170 نفر 23 هزار میلیارد تومان، تقریبا با دلار 3 هزار تومانی 7.5 میلیارد دلار
پول بانک ها رو گرفتن و پس ندادن. توان وامدهی کل بانک های کشور 60,000 میلیارد تومان، یعنی 30% کل توان وامدهی بانک های کشور دست 170-180 نفر آدمه که پس نمیدن، خوردن. امثال همین حالا بابک زنجانی، صادق محصولی و خدا میدونه چند تا بابک زنجانی دیگه قاطی اینها هست که هنوز ناشناسن. در واقع آقای چالنگی، پول توی بانک پول مردمه و من گاهی عرض کردم بزرگترین دزدی تاریخ در مملکت ما اتفاق افتاده و اون لخت کردن بانکهای کشوره، بانکهایی که پول مردم دستشونه. و اگر الان کاری که اروپایی‌ها اسمشو گذاشتن استرس تست، تست ورزش، یه ضوابطی داره، بانکهای ایران رو شما ببری روی استرس تست بانکی، بدون شک اگر نگم 100%، چون شاید بالای 90% چون ورشکستن، باید تعطیل شن، یعنی اون تابلوی بانک اون بالا هست باید بکشن پایین برای اینکه مردم اعتماد نکنن برن پولشون رو بدن دست مؤسسه‌ای که بعد میره نابود میشه. و از همین جایی رو عرض کنم، آقای روحانی که در سخنرانیش در داوس در واقع سرمایه گذاران دنیا رو داره دعوت میکنه که بیاید در ایران سرمایه گذاری بکنید، اصل حرف درسته، چاره کشور ما اقتصاد آزاده، اقتصاد بازاره، در واقع مارکت ایکانومیه و سرمایه گذاری های بین المللی، چرخیدن با چرخ اقتصاد جهانی، ولی به اینجا رسیدن یک سازوکاری میخواد، یک تمهیداتی میخواد، از جملهش نظام بانکی کشوره، از جملهش قوانین مناسبی است، از جملهش محترم دانستن مالکیت، از جملهش کوتاه کردن دست مراکز ثروت و قدرت است که در رأسش شخص آقای خامنه ای قرار داره، که اینها اجازه فعالیت سالم و رقابت درست اقتصادی رو نمیدند با توجه به رانتهایی که دارن. لذا به قول معروف گفت خوش وردی تو از بر کرده ای، لیک سوراخ دعا گم کرده ای. آقای روحانی ورد درستی رو میخونه، چاره کشور همینه. نطق ایشون منم موافقم، نطق حساب شده و خوبی، حداقل آبرو بر نیست مثل حرفای احمدی نژاد، ولی این ماجرا سرش در داووس حل نمیشه، ماجرا در تهران باید حل شه. باید این تمهیدات و زیرساختهای لازم برای اقتصاد به وجود بیاد تا بعد در واقع معنی داشته باشه شما سرمایه گذار رو بیاد. اول هم نشونش در اقتصاد اینه، اگر چرخش درست باشه اول صاحبان سرمایه داخل خود اون کشور دیگه سرمایه رو ور نمیدارن ببرن بیرون از کشور، نمیبرن عرض کنن از ترسشون که صبح پول اتفاق نیفته، این به اصطلاح نشانش، بعد اون وقت میشه امید داشت سرمایه خارجی بیاد. ایران در شرایط کنونی آماده یا جذابیت برای جلب سرمایه خارجی رو نداره، اون چی که آقای سازگارا میگه، و گرفتن این وام ها از بانک ها بالای چندین میلیارد دلار، بالای 5-6 میلیارد دلار آقای نوری‌زاده، و بعد جوان ایرانی برای بساطش 3 دلار بوده، به دلار که تبدیل کنی خودشو زیر چرخ قطار میندازه. در ایران اینچنین سخنرانی حجت الاسلام روحانی هر چی که باشه آیا جذاب هست برای سرمایه گذارانی که کار تحقیقاتی انجام میدن پیش از این که حتی 1 دلار در جایی سرمایه گذاری کنن؟ ببینید آقای چالنگی، ایران خودش کشور جذابیه، یعنی وقتی شما مقایسه میکنید، من همیشه اینو پیش چه خودم میذاشتم، میگفتم فرض کنیم جای ایران عربستان سعودی یا امارات یا عراق یا یک کشور دیگه، 270 تا سفنگدار دریای آمریکا رو میکش، 60 تا دیپلمات رو میکش، شهروندان رو به گروگان میگرفت، هر جای دنیا، تو عراق بمب کنار جاده ای میذاشت آمریکایی‌ها رو میکش، تو افغانستان، تو جاهای دیگه. خب آیا رفتار آمریکا با یه لبخند باهاش همین جوری بود؟ نه. بنابراین میخوام بگم ایران یه جایگاه ویژه داره و رژیم ولایت فقیه
از این جایگاه ویژه بالاترین سوء استفاده رو کرده. شما وقتی با یه شرکت خارجی صحبت میکنید خیلی راغب‌تره بره تو ایران تا بره تو مثلا یه کشور دیگه، به خاطر مردم ایرانه، به خاطر اون انوایرمنت و اون خاطره‌ای که این شرکت‌ها از دوران ما قبل انقلاب دارن که در ایران بود. خیلی از شرکت‌های ایتالیایی، من چون یه کسی از آشنانم باشون کار میکنه میدونم، اصلا اسم ایران میاد اینا واقعا با شوق و با چیز، منتها چیزی که میخوان یه ضمانت امنیتیه و یه ضمانت سرمایه است که روی کاغذ یا عمل. نه الان عرض میکنم، در زمان آقای خاتمی تا حدی، تا حد پایینی این دو میسر شد، به همین دلیل هم پروژه‌های بزرگی تو ایران اجرا شد. در زمان آقای رفسنجانی یه مقدار، اینی که آقای روحانی تلاش میکنه این اطمینان خاطر رو به شرکت‌ها بده که حالا که من اومدم من ضمانت مالی بهتون میدم و ضمانت امنیتی، بیان کار کنین. شوق برانگیز هم است، برای اینکه سودی که میبرن بسیار زیاده. الان شما برید در ایران یه پالایشگاه بسازید رو حتی بر اساس بای بک و جاش نفت بگیرید، جذابیت داره برای شرکت‌های ایتالیایی. الان خیلی از این شرکت‌ها با رکود روبرو هستن. اما مسئله اینه، همونطور که آقای سازگارا، دکتر سازگارا اشاره کرد، اون محوری که در اونجا مانع از همه اینا هست ولایت فقیهه. به همین دلیل من بارها گفتم و اینو تکرار میکنم، مردم ایران اسیر نهادی به نام ولایت فقیه. این ولایت فقیه فساد میاره، جور میاره، کشتار میاره، اوین میاره، عشرت آباد میاره. اینه، برای اینکه شما اگر یه سیستمی مبتنی بر رأی مردم داشتید، هر چقدر اون رئیس جمهور بد، چهار سال دیگه عوضش میکردین. این آقا مادام العمر به جان مردم ایران افتاده، کما که قبلیش افتاده بود تا بردن دفنش کردن. و الان ما نیاز، جامعه ما نیاز داره، قبل از فکر کردن به سرمایه گذاری خارجی، به ورود خارجی ها، باید فکر کنید چجوری از شر این نهاد راحت بشه. من اعتقاد دارم خود آقای روحانی هم با همه عرض ادب و ارادت و مقام معظم اسباب افتخاره، ایشون هم وقتی تو خلوتش میشینه میگه خدای زودتر سایه ایشون از سرمو بردار، برای اینکه این آدم مزاحمه، نمیذاره پیشرفتی بشه، نمیذاره اصلاحاتی بشه. خب این اعتماد و آقای نوری، این اطمینان از کجا دارید که آقای روحانی حتما خواستار آبادانی کشور، حتما خواستار حذف ولایت؟ این اصلا آخه نشونهاش در عمل آقای روحانی باشه؟ اصلا کاری به شخصیت آقای روحانی ندارم. کدوم انسانیه که در یک مقامی قرار بگیره دلش نخواد وقتی رفت نام نیکی ازش به جا باشه؟ کیه که، یعنی فکر کنیم حتی بدترین آدمو تو طول تاریخ خودمون ببینیم، اووردن یه مسئولیتی بهش دادن، تلاش کرده وقتی میره مردم میگن خدا پدرتو بیامرزه. حتماً ممکنه کسی فکر کنه کاری که الان داره انجام میده، یعنی جلادی که گردن میزنه، فکر میکنه کار ثوابی داره انجام میده. نه نه، جلادو با ایشون مقایسه نکنید، جلاد یه کار مشخصی داره. آقای روحانی 18 میلیون نفر بهش رأی دادن، چه ما دوست داشته باشیم چه نداشته باشیم، 18 میلیون بهش رأی دادن. این آقای روحانی میخواد دوره دیگه اگه نامزد شد این 18 میلیون به اضافه 5 میلیون دیگه بهش رأی بدن. ببینید آقای چالنگی، قدرت، مدارج قدرت رو ما دیدیم چه جوری طی شده و دیدیم چه یه روزخون اومده شده وزیر یا فلان چی کار کرد، ولی در مقام ریاست جمهوری، یعنی بالاترین مقام کشور، که مقامی هم هست که مردم رأی میدن، گویی که تنفیذش آقای خامنه‌ای میکنه، این مقام بالاخره دلش میخواد یه کاری بکنه مثبت. من فکر میکنم احمدی نژاد هم دلش میخواست یه کار مثبت انجام بده که یه اسمی ازش باشه، کیسه پول میبرد میداد، عقلش به همون میرسید. ولی آقای روحانی الان دورشو یه عده آدم کارشناس اقتصادی درجه یک، آقای طیب نیا آدم درست حسابیه و آدمای دیگه که دور و بر با یه آقای طیب نیا میشه اقتصاد مملکت رو درست کرد؟ میشه تغییراتی توش ایجاد کرد، حالا درست نمیشه کامل کرد چون نظام مشکل ماست، ولی میشه یه تغییراتی ایجاد کرد، کما که مردم زندگیشون در زمان خاتمی بهتر بود. از حالا خب آقای ساز تموم شد؟ آقای نوری‌زاده؟ بله من حرفم تموم شد. آقای سازگار، اونطور که آقای نوری‌زاده اشاره کردن،
آیا آقای روحانی در مقامی هست یا در قدرتی هست که بتونه تضمین امنیتی به سرمایه های خارجی بده، یا سرمایه گذار خارجی در وضعیتی هست که باور کنه تضمین امنیتی که دولت آقای روحانی بهش میده برای سرمایه گذاری در ایران و نگران این نباشه که پس فردا کس دیگه بیاد یا فرمانده پاسداری یا ولی فقیه یا کسی فتوا بده و مصادره سرمایه باشه؟ نه، رئیس جمهور در ایران رئیس دولته، رئیس قوه مجریه است، قوه قضاییه زیر نظر رهبره و بسیاری از این عدم امنیت ها از قوه قضاییه برمیخیزه. قوانین دست مجلسه، ولی مجلس هم در واقع هیچ کاره است، قوانین دست آخرش دست شورای نگهبانه که از قضا اون هم دست رهبری. بنابراین من هم با دکتر نوریزاده موافقم. بذارید به این زبان عرض بکنم، در شوروی، اتحاد جماهیر شوروی، وقتی رسیدن به این که 18 سال برژنف اون قطار زنگ زده حزب کمونیست رو تو همون مدار راه برد بعد از کودتا علیه خروشوف، رسیدن که نفسش به شماره افتاده، تو کمیته مرکزی اون حزب نشستن و دفتر سیاسیش تحلیل کردن، به درستی رسیدن به این که اون سیستم که یک سنترال کمیتی، یک کمیته مرکزی و یک دفتر سیاسی همه چیز رو میخواد اداره کنه، همه امور اجرایی و اقتصادی میاد میره از اونجا برمیگرده، به این نتیجه رسیدن این کار نمیکنه و فکر کردن که باید اصلاحش بکنن. آقای گارباچف رو که یک به نسبت بقیه جوان بود، بعد از اینکه دو سه تا پیروپاتال مردن، کردن دبیر کل که بیاد پروسترویکا بکنه، آزادسازی اقتصادی کنه، اصلاح کنه و گلاسنوست بکنه، شفاف سازی کنه، یه خورده وضعیت رو سامده. البته اون نظام به محض اینکه این تغییرات رو خواستن توش بدن وارفت هستن، پاشید، به درستی هم پاشید. به قول ریگان میگفت امپراتوری شیطان، اون امپراتوری شیطان مزمحل شد. ایران هم الان نکته‌ای که به درستی میشه توش نگاه کرد این است که نظام ولایت فقیه کار نمیکنه. من اینو نمیخوام الان نقل قول مستقیم کنم، ولی یکی از همین بزرگان و بانیان ولایت فقیه چند وقت پیش خصوصی جایی گفته بود که برای من یکی پیغام کرده بود که گفته بود آقا ما اصلا اشتباه کردیم، ولایت فقیه روز اول گذاشتیم، الان میبینیم کار نمیکنه. کاملا معلومه، یعنی دنیای مدرن، اداره جامعه جدیدی که توش کارخونه باشه، سرمایه گذاری باشه، قوانین میخواد، استقلال، تفکیک قوا میخواد، سیستم سنترالی مثل ولایت فقیه کار نمیکنه. نتیجهش در واقع ما چون تفکیک قوا نداریم، سه قوه دست در یه نفره، نتیجهش این میشه که فساد میشه، ناامنی میشه و غیره. حالا شما به این اضافه کنید که ضمناً این آدمی که خودش هم کمیته مرکزی حزب کمونیست، هم دفتر سیاسی، هم رئیس کی جی بی، هم فرمانده ارتش سرخ، در یه نفر متمرکز به نام ولایت فقیه، این آدم ضمناً روش اداره کردنش هم باز کشکید اقلن یه دیکتاتور فهمیده‌ای بود، مدیریت و دنیای جدید میفهمید. یک آدمی هم هست که دنیا رو آستیگماتیزم داره، نگاه سیاسیش کج میبینه، فکر میکنه هیئت مدیره داره دنیا و یه مش لات و چاقوکش و عربدکش و اینام داره که اصلا به حرف کسی گوش نمی کنن. من یادمه اولی که آقای رفسنجانی شد رئیس جمهور، گفتن توریسم در ایران خیلی خوبه، ما 6 میلیارد 8 میلیارد اقلا استعداد توریسم داریم، با شرکت های دنیا قرار گذاشتن، اتفاقا اولین گروه هم از آمریکا توریست بیاد. همه تمهیدات هم ساختن، آوردن تو هتل استقلال، هتل هیلتون سابق، اولین گروه دو تا اتوبوس توریست بودن. یک عده بسیجی ها قبلا لباس شخصی ها اختار کرده بودن ما اجازه نمیدیم بیان، رفتن اتوبوس اینا رو به رگبار مسلسل بستن برای اینکه بگن که اینجا نمیشه بیان. آقای رئیس جمهور اون روز، آقای رفسنجانی و دیگران، شبانه این توریست ها رو بدبخت ها از کشور بردن بیرون. بنابراین مشکل این است که سرمایه گذار خارجی که الان شاید شاه بیتش که در همین داوس آقای زنگنم همراه آقای روحانی بوده، جلسه گذاشتن با کمپانی های نفتی، این است که دلشون میخواد سرمایه گذاران نفتی بیان.
اما اون وضعیت وضعیتی نیست که بتواند این کارو بکنه. من یک نکترم فقط اشاره کنم اگر در ادامه برنامه فرصت بود بگم، این انگلیسا، من چون حالا اینجا هستیم به قول مشخاصیم، این انگلیسا توی لندن هستم، یه حرف جدیدی دارن که دوست داشتم اگر فرصتی بود بعدن وقت بدی من عرض کنم که انگلیسا چجوری دارن نگاه میکنه. خب این که آیا حکومت ایران رو میشه با حکومت شوروی در زمان برژنف مقایسه کرد و ساختارش رو، و این که تمایلی که در برژنف و گروه او در گورباچوف و گروه او وجود داشت برای اصلاح نظام یا دید جدیدی، و این تمایل همون تمایلی است که در حسن روحانی یا اصلاح طلبان گرد او به همون شکل و به همون قدرت و به همون میزان هست، میتونه مورد بحث ما باشه، مورد گفتگو باشه، شکافته بشه و کاملا روشن بشه. اما اون چی که یکی از مسئولان، یکی از کارگزاران ولایت فقیه انجام داده یا گفته، آقای نوری همدانی هست که میگه که میلیون ها نفر ادعای احتمالاً بی اساس حاضر به فدا کردن خود برای خامنه ای هستند. یک نظام شیعه است، ملای شیعه بر سر کار هست و در اونجا یک نظام کمونیست. و یکی دیگه این که آقای مصباح یزدی هم اهانت‌های جدیدی رو متوجه عثمان خلیفه مسلمانان ساخته و اینکه باند باز بود و نه اینکه جمهوری اسلامی نیست. با شما عزیزان خواهیم بود تا لحظاتی دیگر. باز هم به ژنو میریم از لندن. آقای نوری‌زاده، کنفرانس سوریه در مورد سوریه ژنو دو در کار هست. ایران رو آخرین لحظات بینندگان ما میدونن که پس گرفته شد بانکیمون دعوت از حکومت ایران رو در کنفرانس سوریه. اهمیت ایران در حل مسئله سوریه چقدر هست؟ حکومت ایران بسیار زیاد، بسیار زیاد، و من بسیار متاسف شدم برای اینکه آقای ظریف در گفتگوهاش با آقای بانکیمون ایشون رو قانع کرده بود که ما ژنو یک رو قبول داریم، و آقای بانکیمون هم وقتی توجیه کرد دعوت ایران رو، که خیلی طبیعی بود در این مورد با آمریکا و فرانسه و بریتانیا و بقیه مشورت کرده با آقای اخضر ابراهیمی، گفت که ایران پذیرفته و همین که حاضر میشه در ژنو دو به منزله اینه که ژنو دو امتداد ژنو یک و ایران پذیرفته. ظاهرا آقای ظریف با توبیخ روبرو شده بود و از تهران آقای خامنه ای که جان و نفسش بشار اسده گفته بودن نخیر ما اونو قبول نداریم، و به همین دلیل هم اطلاع دادن به سازمان ملل و اعلامیه رسمی آقای حسین امیر عبداللهیان معاون وزارت خارجه اعلام کرد که نخیر ما ژنو یک رو قبول نداریم و اسد رو حمایت میکنیم، و پس گرفته شد. شاید از معدود مواردی باشه در تاریخ که دعوت از یک کشور پس گرفته میشه، و این خیلی برای جمهوری اسلامی خفتبار بود و در از طرف سازمان ملل در واقع بله خفتبار بود، و در این حال رژیم سوریه هم خیلی ناراحت کرد، برای اینکه میتونست یه متحد قوی کنارش نشسته باشه که اگر با او چونه نمیزنن با ایران چونه بزن، چون روسا رفتن اسد رو پذیرفتن، یعنی تا این حد روسا جلو اومدن که ما به اسد نچسبیدیم، ما میخوایم نظام حفظ بشه، حالا به نوعی با فاروق الشهر یا با آدم دیگری، و اپوزیسیون هم الان تمام تارگتش اسده، حالا غیر از بعضی از این افراطی ها که میگن کل نظام باید بره، اپوزیسیون هم میدونه یه نظام 50 ساله رو شما نمیتونید همینجوری بریزید دور. آقای خمینی هم نتونست اون نظام رو از بین ببره، مملکت رو از بین برد به جای که نظام رو از بین ببره. رضا شاه عاقل ترین آدم بود که اومد نظام قبلی رو منهای احمد شاه و ممتصل میرزا نظام رو حفظ کرد و با همون سیاست مدارا وارد مرحله نوین شد. به هر روی ایران در ژنو نیست، و در غیاب ایران میبینیم یک جبهه قدرتمند علیه سوریه هست، و آقای ولید المعلم از پس اون بر نمیاد، روسی هم ترجیح میده بینابین بازی کنه. اینه که خیلی به ضرر سوریه شد
عدم حضور جمهوری اسلامی و لطمه شدیدی به اعتبار آقای روحانی و دولتی زد که میخواهند در انظار جهانی به عنوان یک نیروی معتدل سازنده که خواستار صلح هستند معرفی بشن. آقای روحانی حتی نورزاده، یعنی به زیان سوریه، کدوم بخش از سوریه؟ حکومت اسد، به زیان حکومت اسد کشور سوریه؟ نه، به زیان حکومت اسد تموم شد، به جهت اینکه حضور ایران در کنار رژیم اسد به عنوان یک کشور اسلامی حداقل در برابر اون جمعی که نشستن، عربستان، قطر، اردن، بحرین، بقیه، مصر، خب این خیلی میتونست برای سوریه اهمیت داشته باشه، چون حتی یک کشور مسلمان در کنار سوریه نشسته و بودن ایران خیلی برای سوریه، برای رژیم، خب این به زیان، به سود مردم سوریه نیست؟ اونو نمیدونم نتیجه این کنفرانس چه باشه، در پس پرده چه توافقی شده باشه، چون واقعا این 11,000 زندانی که 55,000 عکسی که در اومده دیگه مجالی باقی نمیذاره که دنیا باید چقدر بی غیرت باشه اینو ببینه و دم نزنه. خیلی نمیدونم به موقع بود این ده. بله خب آقای احسازگاره در همین زمینه، یعنی باز هم در سوئیس، اون چیزی که در ارتباط با سوریه میگذره، نبودن حکومت ایران در کنار بشار اسد به سود کی و به زیان کی بود؟ بله کاملا منم موافقم، به زیان بشار اسد بود و البته به لحاظ سیاسی پیروزی بود برای کشورهایی مثل عربستان یا قطر یا خیلی کشورهای عربی و جبهه غربی ها، بله ائتلافی که جبهه و مخالفین سوریه که تهدید کردند آقای چیز رو، که آقای خدمت شما بانکیمون رو تهدید کردند مخالفین که اگر ایران بیاد ما نمیایم. و من شخصا خودم هم فکر میکنم با توجه به حرفایی که آقای ولید معلم زد و وزیر خارجه فرانسه بهش پرید و جبهه‌ای که الان در کنفرانس ژنو دو هست و اینکه روسا دقیقا درست میگن، روسا حتی پیشا پیش قبل ترام گفتن که این اسد که اصلا تحصیل کرده فرانسه است، بره فرانسه، یعنی حتی اگر صبح اسد رو بردارن حاضر نیستن ببرنش روسیه، نچسبیدن به اسد. به نظر میرسه که از کنفرانس ژنو دو، حدس من اینه، خیلی چیزی بیرون نخواهد اومد. یعنی قرار بود که اینجا در ژنو دو دولت انتقالی تصویب بشه که در اون دیگه اسد نباشه و زور آقای ولید معلم نمیرسه و به احتمال زیاد کنفرانس هم ترک میکنه ایشون. الان بریکینگ نیوز اومد، تهدید کرده هیئت سوریه که خواهند رفت اگر مسئله برکناری اسد و دنیا نمیتونه، این پیش شرط مخالفین بوده که اصلا باید اسد بره به ایران، هم به همین دلیل گفتن تو باید ژنو یکو بپذیری که اسد بره. و برعکسش آقای عبداللهیان معاون وزارت خارجه ایران گفتش که انتخابات آینده اگر باشه اسد هم کاندیدا بشه میبره، پیشا پیششون نتیجه انتخابات هم پیشبینی کرده. بله آقای. مثل جمهوری اسلامی میمونه، بله. که پیشا پیش آقای احمدی نژاد 64% آوردن بیرون 63%. ببینید به نظر من واقعا تراژدی به نام سوریه، تراژدی که در تاریخ معاصر دنیا شاید بی‌نظیر، این عکس هایی که بیرون اومد و 11,000 نفر رو شکنجه و کشتار، یعنی به قول این گزارش حقوق بین المللی کشتار صنعتی کردن و این حجم بزرگ میلیون ها آواره، 130,000 کشته، صدها هزار زندانی شکنجه و یک ملت تیکون پاره شده، ایران یکی از مقصرین اصلیشه. قطعا یعنی نبودنش در کنار اسد به سود مردم شما ارزیابی؟ حتما و متاسفانه اسد به نظر من، به قولی که دوستان سوریه من به من میگفت سوریه قیام یک ملت علیه دیکتاتور خونریزی به نام اسد بود، اما با کارهایی که ایرانی هام کردن، حکومت جمهوری اسلامی و اسد هم کرده، به دنیا یه جوری دارن جلوه میدن که انگار دعواست بین یک عده مثلا تندروی القاعده و تروریستی و غیره و دنیا رو ترسوندن. حالا معلوم شده که ایران به گروه داعش و همین دولت اسلامی شام عراق
پول هم داده، یعنی بله. یکی از خائنانه ترین کارها. آقای چالنگی چه جالب براتون بگم، ولید معلم یه روشنفکر سفیر سوریه در امریکا بود، خیلی هم رابطش نزدیم. ایشون دیروز نطقی کرد که فکرم آیت الله سبحانی کرده، یعنی یه نیم ساعتی در مذمت وهابیت صحبت کرد، آیین وهابیت، یعنی از ولید معلم آدم انگار نطق ایشون رو در جمهوری اسلامی براش تهیه کرده بودن. بله بله، بله به هر حال از این تصدیق کرده ها بود. این برانور ما خودمون در زمان انقلاب هم کم نداشتیم، نمونش آقای ابراهیم یزدی که اخیراً هم اظهار فضل کردن که انقلاب ایران جهل، پیروزی جهل بر فضل بود، بر ظلم بود، که من هم مطلبی در همین زمینه نوشتم و منتشر شده. اما آقای نوریزاده، امام جمعه تهران برگشته گفته سازمان ملل متحد پناه اشرار روی زمین شده است، حرفی که چند ساعت پیش گفته. ما آقای سازگارم اشاره کرد که این تندروها یا هر کسی، جمهوری اسلامی هم سعی کرد نشون بده که القاعده است که با اسد میجنگه. خیلی منتقدین میگن که این ناشی از سهل‌انگاری و تسامح واشنگتن بوده که یک همچین فضایی پیدا شده در سوریه و اسد تونسته به این کارهاش ادامه بده. حالا اون که میبینیم، اولا این انتقاد تا چه اندازه پایه منطقی داره و واقع بینانه است؟ به طور قطع منطقی است. ببینید آقای چالنگی، ما اگه به یاد بیاریم جنبش مردم سوریه به صورت یک خیزش مردمی در درعا شروع شد، تقاضای خیلی ساده‌ای هم داشتن، این انجمن شهری درست بشه، استاندار عوض بشه، خیلی چیز محدودی بود. رژیم اسد 6 ماه با گلوله و توپ مردم رو زد و توی شهرهای مختلف که بعد رسید به حلب و همس و بقیه، دنیا دست رو دست گذاشتش. آمریکا هم سفارتش در سوریه دایر بود، سفیر آمریکا هم میرفت با مقامات سوری ملاقات میکرد، رها کردن قضیه رو. بعد ببینید خیلی حساب دو تا چهار تاست. اون مسلمان چچنی که نشسته توی گروزنویک یا توی جای دیگه یا تو قازان نشسته و داره توی تلویزیون نگاه میکنه که رژیم سوریه چطور مردم رو میکشه، به زنها تجاوز میشه، بچه ها رو میکشن، حالا اگر تروریست القاعده نباشه اون غیرتش اون به جوش میاد. این اتفاق افتاده که اینا دسته دسته رفتن ترکیه و داوطلب شدن رفتن توی سوریه و اونجا مزرع سبز فلک تروریستا بود، یعنی جماعت القاعده، داعش، داعشی که از جانب جمهوری اسلامی حمایت مالی و تسلیحاتی شده، داعشی که 2 سال قبل 3 سال قبل آقای مالکی ناله میکرد که رژیم اسد اینا رو داره میفرسته توی عراق و رفت به سازمان ملل شکایت کرد. همین چند روز پیش اتفاقا به یاد ایشون آقای نجیفی رئیس مجلس بود. منظورم اینه این داعش و اینا همشون، این ببینید تروریسم مبدأش در منطقه ما از 79 به بعد جمهوری ولایت فقیه، از اونجا نشخوار میکنه فکرای بله. تندرو اسلامی هم تو جزیره العرب و توی نمیدونم جاهای دیگه، پولدارای سنی سلفی، اینا هم دارن آبیاریش میکنن. این نکته رو فراموش نکنیم که داعش، جبهه النصره، اینا همه گروهایی بودن که بعد از ماها بعد از جنبش مردم سوریه وارد سوریه شدن. سستی آمریکا و غرب، سستی آقای اوباما، همون موقع که قرار بود به سوریه یه ضربه بزنن که اگه زده بودن رژیم اسد سرنگون شده بود، اسد با بازی خودش کیشماتشون کرد. کسی نمیاد سوال بکنه این تسلیحات شیمیایی رو که شما دارید تحویل میدید با این 1500 آدم کشتید. من واقعا سوال میکنم اگر هر کدوم از رژیمای منطقه چنین کاری با مردمش کرده بود، آمریکا دست روی دست میذاشت، رضایت میداد به اینکه فقط مواد شیمیایی رو بگیره، در حالی که الان صحبت بسیاری از این مواد به لبنان رفته دست حزب الله. آقای سازگار، شما با نظر آقای نوریزاده همسو هستید، یعنی سهل‌انگاری آمریکا، انتقادی که به دولت اوباما وارد از در مورد سوریه، زمینی سازه چون این وضعیتی شد که در سوریه شاهدیم. به هر حال منتقدین آقای اوباما بیش از اینکه حالا من بخوام نظری بدم، نه از حزب مخالف جمهوری خواه، حتی بخشی از حزب دموکرات،
به ایشون در مورد سیاست‌های خاورمیانه ایش شدیداً انتقاد میکنن. بلا تصمیمی آقای اوباما الان یکی از موضوعاتی است که دیگه به قول معروف نقل محافل خبری و سیاسی است. نتیجهش هم البته در سوریه فاجعه خلق کرده، ولی در سیاست خارجی امریکا باعث شده متحدینش مثل عربستان، مثل مصر و اسرائیل، اینها خب نزدیکترین متحدین امریکا در منطقه بودن، همه ناراحتن، همه مشکل پیدا کردن. و خب این یکی از اون نکات اساسی است که به آقای اوباما رد میدن. اتفاقا به اشکالش اومخ برای مای ایران این شده که آقای اوباما تنها چیزی که به قول امریکایی‌ها یه پر به کلاش میتونه بزنه و دو دستی هم چسبیده اونو این است که میگه من عوضش با ایران دارم از طریق مذاکره مشکل هسته‌ای رو حل میکنم و توفیق پیدا کردم قرارداد موقت ژنوی رو امضا کنم که فریز در برابر فریز دو طرف ایستادن، ایران هم پذیرفته دیگه پیشرفت نکنه و بعدم حالا قرارداد ببندیم. و این ماجرا باعث شده که حتی آدمای خود کاخ سفید که میگن آقا الان که ایران اومده سر میز ما میتوانیم به نفع مردم ایران فشار بذاریم که اگه پولتو میخوای باید این کارهای حقوق بشری رو هم بکنی. اما آقای اوباما و آقای جان کری در واقع از آقای ظریف این حرفو پذیرفتن که اگر هیچ چیز دیگه، هر چیز دیگه ای غیر از هسته ای حرف بزنین آقای خامنه ای قهر میکنه و ما از سر میز مذاکره ناچاریم بلند چیم. و آقای اوباما هم چون نمیخواد این تنها دستاورد رو به زعم خودش از دست بده کوتاه میان و اجازه نمیده ایشون که نه کنگره نه حتی کارگزارانشون غیر از وزارت خارجه بخشای دیگه دولت به نظر بدن که آقا الان که سر میز نشستی میشود به نفع مردم ایران یه چیزایی رو گردن این رژیم گذاشت، ولی از ترس اینکه به هم نخوره ایشون کوتاه اومده. یعنی این ماجرای بی تصمیمی و تزلزل آقای اوباما در سوریه به نوعی یه طرف هم دودش داره تو چشم مردم ایران هم میره. ببینید آقای نوریزاده، در یه همچین ایامی دولت آمریکا در سال 57 دولت آقای جیمی کارتر وضعیت حقوق بشر در ایران براش مهمترین مسئله روی زمین بود. بله. اما الان آقای سازگارام اشاره کردن که اینکه یک گوشه‌ای به حقوق بشر مربوط بشه سیاست خارجی آمریکا در مذاکرات اتمی رو خب ابا داره آقای اوباما دولت ایشون، و همینطور در سوریه. این دوتا رو شما چطور قیاس میکنید؟ ببینید من وضع سوریه رو متفاوت میگیرم با ایران. وضع سوریه بسیار وضع پیچیده مبهم معزلی شده. همین امروز دوباره داعش منطقه‌ای رو تسخیر کرد، مردم رو قتل عام کرد و بس. خب این به نفع رژیم سوریه تمام میشه، یعنی فضا در سوریه فرق. در ایران تا زمانی که مردم تو خیابون‌ها نبودن و اونجور انقلاب و تظاهرات در ایران نبود، آمریکایی‌ها در عمل از شاه حمایت میکردن. یعنی همون سفر کارتر به ایران در شب سال نو و بالا بردن گیلاس رو گفتن که بهترین ژانویه‌ای بوده که من و روزالین داشتیم، این به نظر من نشانه اینه که تا اون زمان آمریکا هوای متحد خودش رو داشت. ولی وقتی تو خیابون اون جمعیت و اون تظاهرات و اون درگیری‌ها و موفقیت اپوزیسیون در دادن گزارش‌های مبالغه‌آمیز راجع به کشتار و غیره، خب اونجا بود که آمریکایی‌ها سیاست رو تغییر دادن. الان هم به نظر من اگر در ایران ما شاهد یک برانگیختگی عمومی باشیم، اگر واقعا ما یک جنبش مثل جنبش سبز رو این بار در ابعاد وسیع‌تر و نه فقط در تهران در شهرستان‌ها ببینیم، دولت آمریکا گزیری نخواهد داشت جز اینکه دیگه لبخندهای اهالی ولایت فقیه رو نپذیره و به سوی مردم ایران توجه کنه و حقوق بشر رو مد نظر داشته باشه. آقای سازگار کوتاه بفرمایید، از این عالم مستقیم سیاست به کنار، ابتدایی ترین حقوق بشر وضعیت آب و هوا هستش. بله. هوای آلوده گزارش تاریخ منتشر شده، افزایش بیماری سرطان در پایتخت ایران،
و در شهرهای مثل اهواز هست. یعنی حکومتی که اساساً تأمین هوای پاک، هوای مجانی خداداد رو حتی قادر نیست. بله. چه توصیفی درباره شما دارید؟ بی‌لیاقتی، یعنی در یک جمله مسئله آلودگی هوا در همه دنیا براش راه حل پیدا شده. اگر به نرخ ایران مجموعاً 14 میلیون 15 میلیون خودرو بیشتر نداره، در یک شهری مثل نیویورک به تنهایی نزدیک 16 میلیون خودرو هست. یعنی نیویورک به تنهایی بیشتر از کل مملکت ایران توش خودرو هست. شما در این نیویورک وقتی میرین توی تونلایی که از زیر هادسن ریور هست، ترافیک سنگین هم هست، صدها ماشین سانتیمتر سانتیمتر رد میشه. من هر وقت توی همچین جایی گیر میکنم پیش خودم فکر میکنم اگر این در ایران بود روزی چند نفر میمردن از آلودگی. اما راه حل دنیا براش پیدا کرده. اتومبیل ها رو کاتالیک کانورتر میذارن توی اگزوزش، آلودگی 60-70 درصد آلودگی بنزین رو میگیرن وقتی میخواد از اگزوز بره بیرون. روی موتور دو تا طرح دیگه است، اون رو میذارن و ماشین ها به اصطلاح کلین انجین میشن، پاک میشن. در تهران و بقیه شهرهای بزرگ ما به 70-80 درصد آلودگی یک تنه فقط به دلیل ماشین های بنزین سوزه. ماشین پراید به گواهی مرکز تحقیقات خود شرکت سایپا آلوده کننده ترین اتومبیل ایرانه. از پیکان قدیمی عقب افتاده بنده خدا 60 سال قبل هم حتی پراید آلوده کننده تره. و مرادم این است که خانوم ابتکار، من دیدم هفته گذشته رئیس سازمان محیط زیست یه حرفی زده بود که فقط آدم باید یا بخنده یا گریه کنه. گفته بود که ما که کاری نمیتونیم بکنیم، تهرانی ها اگه جونشون دوست دارن از تهران برن. الان رفته ایشون عیادت آقای انتظامی که مسن شده، بازیگر سرشناس ما، و مشکل ریه پیدا کرده، گفته رفته عیادتش، ایشون گفته شما برو از تهران. آقای انتظامی گفته من کجا برم، من کجا دارم برم تو این سن و سال. یعنی ببینید مشکل محیط زیست ایران به نظر من در یک جمله بی‌لیاقتی و ندانمکاری مدیران است که نه دلی می سوزونن برای این کار، نه عزمی دارن و نه امکان این چیزا. وگرنه همه دنیا راه حل پیدا کردن، ماشین ها رو درست کردن، کارخانجات رو فیلتر کردن، فیلترهای صنعتی گذاشتن و توانستن حل کنن. بزرگترین شهرهای دنیا که شاید 1.5 برابر تهران نیویورک بزرگ جمعیت داره، یا توکیو، یا آقای سازگار شما همین پاک پاکم هستن، مردم هم این بلا سرشون. دبی رو وسط بر رو بیابون دارن مرتب جنگل مصنوعی درست میکنن. بله. ولی در ایران بافت تهران رو نابود کردن. اون باغ‌های زیبا اصلا یه نکته‌ای هستش. آقای چالنگی، من یه قضیه در اینجا سایه سازگاره که پارک محافظت شده ای که گوزن زرد که بسیار کمیاب هست و در ایران یکی از جایی هست که هست. وقتی گوزن زرد در پارک محافظت شده شکار میشه با 4 تا گلوله، نه که برن حتی گوششو بخورن، نه همونجا هم انداخته میشه لاشش. بعد به مسئول محیط زیست میگن که یه اتفاق شده شما چه میکنید؟ جوابی که میده یکی از معاونین خانم ابتکار میگه که بله منم خبر رو شنیدم. واکنش مسئول محیط زیست هست، یعنی دیگه نه در جنگل نه در جای دیگه. آقای نوریزاده، واقعا این حکومت براش مهم هست نیست؟ دولت آقای روحانی دیگه این که مسئله اتمی نیست، نباید هوای سالمی رو در اختیار مردم بذاره، نه یعنی مانع آلودگی هوا بشه، همینطور که آقای سازگارا اشاره کردن. ببینید شما آقای چالنگی، اینا بر آلودگی هر روز میافزایند. این پارازیتی که برای ماهواره میفرستن با مایکروویو، خود این خیلی بده. چرا باید آسم در ایران انقدر زیاد بشه؟ بچهای شیرخواره چرا باید مبتلا بشن؟ پیرانی که باید آسایش داشته باشه. اما آقای انتظامی رو که صحبتشو میکنی میگه نفس نمیتونم بکشم به خاطر آلودگی شهر و این بنزینی که تولید میکنن توی کارخونه پتروشیمی. ببینید آقای چالنگی عزیزم، ما هیچ کس چنین به کشتن خود بر نخواست.
که ما به زندگی نشستیم. یعنی باید این شعر شاملو رو به این صورت خوند: یه ملتی یه دفعه تب کرد، خواست یه رفرمی ایجاد بکنه. ما احتیاج به رفرم داشتیم، نه انقلاب. رفتیم تو انقلاب، تو سینی طلا مملکت رو تقدیم آقای خمینی کردیم. نماینده صنف روزخان که از 1300 سال قبل آرزوی رسیدن به قدرت رو داشتن، دادیم به دستشون. حالا هم داریم میکشیم دیگه. روزی که همت کردیم، بلند شدیم، اینا رو پرت کردیم به گوشه که جاشونه تو مسجد تو حسینیه جمکران، اون وقت مملکت ما رو میشه عقول منطقی و درست و کادرهای ورزیده مملکت ما رو درست کنن. خیلی هم ایران قابلیت سریعی داره برای اینکه برگرده دوباره رو پاش، ققنوس از خاکسترش برمیخیزه. دکتر سازگار، مثل که شما باید به سرعت بری، من میبینم نگران. بله داره. اگر اجازه بفرمایید من از اینجا یه ذره باید برم فرودگاه پرواز از دست میدم برگردم. خوشحال شدیم واشنگتن. عجله باقی چالنگی هم ازتون خدا بگیرم. قربان شما. شما برمیگردید اونجا پیش های چالنگی. بله بله، خدمت ایشون میرسم. قربان شما. قربان شما. مرسی مرسی. لطف خیلی شما. ممنون. قربان شما. من این توضیح رو بدم که خانم معصومه ابتکار از جمله گروگانگیرهای سفارت آمریکا بود، دانشجویان خط امام. اقدامی تروریستی که میلیاردها میلیارد دلار به زیان مردم ایران تموم شد و به زیان اعتبار ایران. ایشون سالهاست مسئول محیط زیست در ایران هستن. اما آقای نوریزاده عزیز، در لحظاتی که ارتباط ما قطع شد، من حرفای امام جمعه تهران رو به دقت دنبال کردم و همینطور امام جمعه مشهد رو، و در میون همه این حرفا به خصوص حرفای آقای مصباح یزدی هیچ نشونه ای از اون چی که وحدت اسلامی نامیده میشه نمیبینیم. آقای مصباح یزدی خیلی مشخص به عثمان بن عفان خلیفه مسلمانان و مورد احترام اهل سنت صراحتا باز توهین کرده. قضیه چیه؟ این حکومت از نظر اسلامی چه میکنه؟ اولا جناب چالنگی، در این فاصله که یک اشکال فنی پیدا شد و ما قطع شدیم، آقای دکتر سازگارا ناچار بود بره، چون بعد خودشو میرسون به فرودگاه و خداحافظی کرد از شما هم و همینطور از بینندگان عزیزم. به هر حال سفر خوبی داشته باشید. بله، میان پیش شما دیگه. به هر حال نکته دوم در رابطه با این مسئله که میفرمایید، شما وقتی تاریخ اسلام رو میخونید، زمانی که حمله شد به مقر خلافت خلیفه سوم عثمان ابن عفان، حضرت علی امام حسین و امام حسن رو فرستاد که از خلیفه سوم دفاع کنن و هر دو رفتن و امام حسن زخمم برداشت. یعنی میخوام بگم اینایی که مدعی دکانداری مذهب تشیعن و خودشونو شیعه اثناعشری میدونن و برای پهلوی شکسته فاطمه زهرا اش میریزن که خلیفه دوم پهلوی فاطمه زهرا رو زد، اما هیچ وقت جواب نمیدن. پس علی شیر خدا اون وقت کجا بود؟ تو پستوی خونه قایم شده بود. اینا امروز اومدن حالا راجع به عثمان میگن، میخوان فساد خودشون رو به خلیفه سوم بگن. اگر در دنیا رژیمی فاسد باشه، از این رژیم فاسدتر نیست. اگر از قوم و خیش بازی عثمان دارن میگن، مقام معظم رهبری پدر عروسش آقای غلام علی حداد عادل رو 16 تا شغل بهش داده، داماد ایشون پسر آقای محمدی گلپایگانی 60 میلیون دلار پول ملت ایران رو خوردن که تیاره برای رهبر بخرن، هیچکی نگفت خرید به چند من. و فامیل بازی اخویشون حسن آقا در وزارت نفت، اخو زوجهشون در تلویزیون جمهوری اسلامی، فامیل بازی عثمان بدبخت خود فامیل خود بازی خود لاریجانی ها آقای نوزه. بله بله، او آل لاریجانی کجا بدبخت عثمان فامیل بازی کرد؟ چه فامیل بازی کرد؟ چند تا از فامیلاش اتفاقا بسیار آدم پرهیزکاری بود، قرآن هم به همت او جمع شد، ولی 100 تا ما آیه های زد و نقیض داشتیم. خیلی خوب، حالا اینو آقای مصباح یزدی خودش مشهور به مصباح فاسد، خودش اون وقت میاد راجع به خلیفه سوم این حرفا رو میزنه، آزرده خاطری 14 میلیون اهل سنت ایران رو فراهم میکنه و جهان اسلام رو. این حرفا در هر حال این حرفا از کسانی میآید که نگهدارندگان این نظام جائر هستند. بله، و لاریجانی ها در هیچ کشوری سه برادر اینجوری، بله. چهار برادر. بسیار
سپاسگزار هستم آقای نوریزاده عزیز، سپاسی از آقای سازگارا که رفتن به خاطر از دست ندادن پروازشون که برسن، با سپاس بسیار. برنامه تفسیر خبر نخستین پخشش که ساعت 9:30 هست به وقت تهران، باز پخشش رو باز خواهید دید از شبکه تلویزیونی ایران فردا. آرشیو این برنامه و برنامه‌های دیگه شبکه تلویزیونی فردا رو میتونید روی وبسایت ایران فردا ببینید. به پایان این برنامه میرسیم با امید به فردایی بهتر. با برآمدن آفتاب از فراز البرز، توچال، سند و سبلان و آسماری و زاگرس و تا بشن بر فلات ایران زمین، روزگارتان خوش، تندرستیتان پایدار باد.